فرمودن اما اگر یه روز دیدید تمام مردم عالم از یک طرف میرن، تمام کل بشریت از یه طرف میرن و این علی من غریب و تنها از یه طرف میره، تو دنبال علی برو. بگن الحق مع علی و علی مع الحق. حدیث داره من وجد فی قلبه برد حبنا فلیکثر الدعاء لامه فانها لن تخن ابا. امام باقر علیه السلام فرمود هر کی خنکی محبت ما رو تو جیگرش حس میکنه، وقت فضائل علی رو میشنوه لذت میبره، زیاد به مادر خود دعا کنه، چون مادرمون در دوران زندگی واقعی یک لحظه به پدرش خیانت میکنه که بچهش شده محب علی ابن ابی طالب.